قدیمی ها به غیر از توپ و تیر و زمین به حاشیه های فوتبال کاری نداشتن. هر کاری میکردن برای موفقیت تیمی که عاشقانه دوستش داشتن. اینا به خاطر پیرهن قرمز یا بعضیشون آبی جون میدادن تا بیان تو این تیم. همش عشق بود، علاقه بود. من خودم یکی به ولای اصلا به پول فکر نمیکردم. شاید باید سالها خوب میبودیم تا باشگاه قبول میکرد ما رو. عاشق پیرهن استقلال بودم. حالا این هیاهوی امروزی فوتبال با حاشیه‌های مدرنش دل این قدیمی‌ها رو ریش کرده. اصلا بد میدونستن که بتونن مثلا یه فصلی که بازی میکنن فصل دیگه برن تو تیمایی دیگه. الان متاسفانه شده این ایستگاه اتوبوس، سوار میشن پیاده میشن، سوار میشن پیاده میشن. نسل‌های قبلی به قدری پیراهن تیمشون براشون ارزشمند بود که همچنان با یاد و خاطرات گذشته زندگی میکنن. باور کنید من شب توی کاشان رفته بودیم یه بازی دوستانه، من با پیرهن خوابیدم، با پیرهن پرسپولیس. محمد حسن خندید، گفت چرا مرتضی با پیرهن میخوابی؟ گفتم میترسم صبح بلند شم این پیرهن از تن من در بیارن، چون به سختی به دست آوردم. اما تفاوت فوتبال قدیم با جدید فقط به سیاه و سفید بودن قدیمی ها با رنگی شدن جدیدها ختم نمیشه. یک سبه خطر و توی دروازه. حالا فوتبال ایران با شکل و شمایلی جدید و پرزرق و برق. بیش از 15 سالگی لیگ فوتبال ما واژه حرفه‌ای بودن رو با خودش یدک میکشه. اما این حرفه‌ای شدن انگار فقط در رقم قراردادهای نجومی و سرسام‌آور نمود پیدا کرد. به نظر من نقش مدیران بسیار تاثیرگذار هستش. حالا بعضیا معتقدن سیر صعودی رقم قراردادها سیر نزولی تعصب به پیراهن را به دنبال داشت. بچه هم بگیم فایده ای نداره. یه رسیده دیگه مبلغا به 1.2 تومن. دیگه حالا ما اداری داد بزنیم که گوش میده. شما مطمئن باشید تبعاتش تو جریان بازی ها خواهید دید. حالا جدا از سقف قراردادهایی که هیچ وقت رعایت نمیشه، انگار کف وفاداری به باشگاه هم توی این دور زمانه فوتبال جایگاهی نداره. انتخابی که به وسیله کمیته فنی صورت بگیره، کمیته فنی که خودشون عاشق این تیم بودن، کسایی که تعصب به این باشگاه آوردن، اگر اینا باشن انتخاب بکنن، قطعاً بازیکنای وارد باشگاه میشن که در زمان بیپولی، در زمان بیپاداشی تمرکز تیمو به هم نمیریزن، قهر نمیکنن. قطعا پوشیدن پیراهن استقلال و پرسپولیس و سایر تیمهای پرطرفدار لیاقت میخواد که نصیب بازیکنان فعلی شده. اما ای کاش قد این روزها و پیراهن رو بیشتر بدونه. این ضربه از رایدون به توی دروازه.